سلام و درود. امیدوارم حالتون خوب باشه. مهدی صمدی هستم، مدرس و معامله‌گر بازارهای مالی. در این دوره با آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو با شما همراه خواهم بود. ابداع سبک سطوح معتبر ایچیموکو نتیجه 1 دهه تحقیق و مطالعه این جانب در سیستم‌های معاملاتی مختلف به خصوص پروسکشن و ایچیموکو هستش. در واقع این سبک ترکیبی از سیستم معاملاتی پروسکشن و ایچیموکو خواهد بود. هدف و انگیزه شخصی در طول این مدت ابداع سبکی بوده که تحلیل و معامله‌گری تا حد ممکن برای همه ساده سازی و البته دقیق تر بشه. خوشحالم که این فرصت برای آموزش و به اشتراک گذاشتن این تجربه نصیب بنده شده. امیدوارم که آموزش و یادگیری سبک سطوح معتبر ایچیموکو برای شما مفید واقع بشه. این دوره در 2 بخش و 10 جلسه ارائه خواهد شد. در بخش اول که شامل 5 جلسه اول خواهد بود با تشخیص ساختار مارکت و تشخیص سطوح معتبر که سطوح عرضه و تقاضا هستش آشنا خواهید شد و در بخش دوم که شامل 5 جلسه دوم خواهد بود با تشخیص نقاط ورود آشنا خواهید شد. در بخش اول جلسه اول مقدمه با مفاهیم اولیه بازارهای مالی آشنا خواهید شد. در جلسه دوم ساختار مارکت در سیستم معاملاتی پروسکشن رو خواهیم گفت. در جلسه سوم با ساختار مارکت در سیستم معاملاتی ایچیموکو آشنا خواهید شد و در واقع یک معادل سازی و تشبیه سازی تشخیص ساختار را در این 2 سیستم معاملاتی خواهیم گفت. در جلسه چهارم با نقاط چرخش آشنا خواهید شد و تشخیص سقف و کف‌های اصلی و فرعی رو در 2 سیستم معاملاتی پروسکشن و ایچیموکو خواهیم گفت. در جلسه پنجم با سطوح معتبر یا سطوح عرضه و تقاضا آشنا خواهید شد و معادل سازی و تشبیه سازی روش تشخیص سطوح معتبر رو در 2 سیستم معاملاتی پروسکشن و ایچیموکو خواهیم گفت. در بخش دوم که شامل 5 جلسه دوم خواهد بود با تشخیص نقاط ورود آشنا خواهید شد و در جلسه ششم ناحیه تعادلی رو خواهیم گفت که یک مرز یا سطح بین قدرت خریدار و فروشنده خواهد بود. جلسه هفتم با مفهوم مولتی تایم یا فراکتال آشنا خواهید شد که در تشخیص نقطه ورود و بهینه شدن نقطه ورود بسیار تأثیرگذار خواهد بود. دید مولتی تایم یا فراکتال. جلسه هشتم مفهوم نقدینگی رو خواهیم گفت
و با انواع نقدینگی آشنا خواهیم شد که ارتباط مستقیمی با نقاط ورود خواهد داشت. در جلسه نهم با توجه به یادگیری که در 8 جلسه قبل انجام شده ستاب ورود رو خواهیم گفت که یک ستاب مشخص و کاملی خواهد بود. در جلسه دهم مباحث پایانی را خواهیم گفت که نکات تکمیلی دوره در این جلسه گفته خواهد شد. در جلسه اول با مقدمه ای از مفاهیم اولیه بازارهای مالی آشنا خواهیم شد. تعریف قیمت چیست؟ در واقع تغییرات قیمتی به واسطه عرضه و تقاضا به وجود میاد. اگر سمت عرضه رو فروشنده ها در نظر بگیریم و سمت تقاضا رو خریدارها در نظر بگیریم، این تقابل و رقابت که بین فروشنده ها و خریدارها وجود داره باعث به وجود آمدن تغییرات قیمتی میشه. اگر بخوایم دقیق تر بگیم، در صورتی که روی نمودار قسمت عمودی نمودار تغییرات قیمتی رو داشته باشیم و قسمت افقی نمودار تعداد یا مقدار کالا رو داشته باشیم، وقتی که تعداد کالا یا مقدار کالا در بازار کمه، یعنی تعداد فروشنده ها از خریدارها کمتر هست، به عنوان مثال در برابر یک فروشنده تعداد زیادی خریدار وجود داره. فروشنده این احساس رو میکنه که باید کالای خودش رو به بالاترین پیشنهاد ممکن خریدارها بفروشه، یعنی کالاش ارزنده است و تمایل داره که کالای خودش رو به بالاترین پیشنهاد خریدارها بفروشه و این باعث افزایش قیمت کالا میشه. این افزایش تا کجا ادامه داره؟ تا جایی که به یک تعادل و برابری بین خریدار و فروشنده برسیم، یعنی بازار به یک تعادل و برابری بین خریدار و فروشنده برسه. این جای بازار در صورتی که احساس بشه که این قیمت کالا ارزنده هست، مناسب هست، مجدد خریدارهای جدید وارد بازار میشن و باعث میشن که قیمت کالا افزایش پیدا کنه مجدد و قیمت به قدری افزایش پیدا میکنه که دیگر تقاضایی در بازار نیست یا تقاضا خیلی کمتر میشه و اینجا فروشنده ها تمایل دارن که کالای خودشون رو عرضه کنن، چون این قیمت رو فروشنده ها برای فروش ارزنده میبینن. در این نقطه تعداد فروشنده ها بیشتر از خریدارها میشه و خریدارها این احساس و تمایل رو دارن که کالا رو به کمترین پیشنهاد ممکن فروشنده ها بخرن و این باعث میشه که قیمت کالا کاهش پیدا کنه و به سمت پایین حرکت کنه. به چه نقطه‌ای کاهش پیدا میکنه؟ به نقطه‌ای که مجدد به یک تعادل بین خریدار و فروشنده برسیم و این چرخه عرضه و تقاضا یا
تقابل بین خریدار و فروشنده همچنان ادامه پیدا میکنه و باعث به وجود آمدن تغییرات قیمتی خواهد شد. این تغییرات قیمت با یک ساختار شمعی شکل نشون داده میشه که به این ساختار شمعی شکل کندل گفته میشه. یک کندل از دو قسمت بدنه و سایه های بالایی و پایینی تشکیل شده. در واقع کندل از 4 نوع قیمت تشکیل شده. در بدنه کندل به اولین قیمتی که کندل در یک بازه زمانی مشخص شروع میشه قیمت باز شدن کندل گفته میشه و در بدنه کندل به آخرین قیمتی که کندل در یک بازه زمانی مشخص بسته میشه قیمت بسته شدن کندل گفته میشه. در سایه بالایی کندل به بالاترین قیمتی که کندل در یک بازه زمانی مشخص تشکیل میشه سقف کندل گفته میشه و در سایه پایینی کندل به پایین ترین قیمتی که کندل در یک بازه زمانی مشخص تشکیل میشه کف کندل گفته میشه. در صورتی که قیمت باز شدن کندل پایین تر از قیمت بسته شدن کندل باشه یک کندل سعودی خواهیم داشت که اینجا با رنگ سبز رنگ مشخص شده. همچنین در صورتی که قیمت باز شدن کندل بالاتر از قیمت بسته شدن کندل باشه یک کندل نزولی خواهیم داشت که اینجا با رنگ قرمز رنگ مشخص شده. بدنه کندل نشان دهنده قدرت یک کندل هستش. در صورتی که بدنه کندل از مجموع سایه های بالایی و پایینی کندل بزرگتر باشه یک کندل قوی خواهیم داشت که این کندل قوی میتونه صعودی یا نزولی باشه. در مقابل سایه های کندل نشان دهنده نوسانات قیمت در یک بازه زمانی مشخص هستند. در صورتی که مجموع سایه های بالایی و پایینی کندل بزرگتر از بدنه کندل باشه یک کندل ضعیف خواهیم داشت. اگر سایه بالایی کندل بزرگتر از بدنه کندل باشه 2 برابر یا بیشتر نشان دهنده نوسانات قیمت به نفع فروشنده ها خواهد بود و همچنین در صورتی که سایه پایینی کندل بزرگتر از بدنه کندل باشه 2 برابر و حتی بزرگتر نشان دهنده نوسانات قیمت به نفع خریدار خواهد بود. سایه های بالایی و پایینی کندل میتونن در یک طرف کندل تشکیل بشن و در موارد خاص که سایه بالایی و پایینی کندل وجود نداره و بدنه کندل بزرگه ما یک کندل قوی خواهیم داشت. این کندل ها وقتی در کنار همدیگه قرار میگیرن یک نمودار یا چارت رو تشکیل میدن که این چارت در 2 بعد نشون داده میشه. بعد عمودی نمودار تغییرات قیمت رو نشون میده و بعد افقی نمودار تغییرات
زمانی رو به ما نشون میده. به بررسی حرکت و رفتار کندل ها در روی چارت تحلیل تکنیکال گفته میشه. در واقع وقتی که رفتار و حرکت کندل ها رو روی نمودار یا چارت بررسی میکنیم، به پیشبینی تغییرات قیمت پی میبریم. این پیشبینی تغییرات قیمت به واسطه رفتار و حرکت کندل ها در روی چارت هستش که اتفاق میفته. کندل ها در یک بازه زمانی مشخص باز و بسته میشن که به این بازه زمانی مشخص تایم فریم گفته میشه، که تایم فریم میتونه از تایم های پایین 1 دقیقه و بالاتر 1 ساعته، روزانه و یا هفتگی تشکیل شده باشه. تعیین تایم فریم بستگی به شخصیت معامله‌گری و نوع استراتژی یک معامله‌گر داره که چه تایم فریمی رو برای معامله انتخاب کرده باشه. یکی از اساسی ترین روش های تحلیل تکنیکال سبک پراس اکشن هستش. در واقع بخوایم پراس اکشن رو تعریف کنیم، به علم بررسی حرکت و رفتار قیمت بر روی نمودار پراس اکشن گفته میشه. پراس اکشن به 2 سبک کلاسیک و عرضه و تقاضا تقسیم میشه که سبک پراس اکشن کلاسیک شامل الگوهای کندلی و ترسیم خطوط رونده و در سبک پراس اکشن عرضه تقاضا سطوح عرضه و تقاضا مشخص میشه. این دو نوع سبک از دیدگاه معامله‌گری متفاوته. در پراس اکشن کلاسیک از دیدگاه معامله‌گران کوچک و خرد به نمودار نگاه میشه و در پراس اکشن عرضه و تقاضا از دیدگاه معامله‌گران بزرگ و سازمانی به نمودار توجه میشه. در واقع یکی از علتهایی که اکثر معامله‌گران کوچک و خرد ضررده هستند به خاطر دیدگاه و نگاهی هستش که در تحلیلشون پراس اکشن کلاسیک دارن. چرا؟ در پراس اکشن عرضه تقاضا ما چون میایم از دیدگاه معامله‌گران بزرگ و سازمانی به چارت و نمودار نگاه میکنیم، در واقع در مسیر و رد پای معامله‌گران بزرگ و سازمانی حرکت میکنیم. خب میدونیم که تغییرات قیمتی در مارکت توسط معامله‌گران بزرگ و سازمانی و بانک هاست که شکل میگیره و ما به عنوان معامله‌گران کوچک و خرد تأثیر چندانی در تغییرات قیمتی نمیتونیم داشته باشیم. معامله‌گران بزرگ و سازمانی
به خاطر امتیازات پلن‌های معاملاتی که دارن همیشه یک قدم از معامله‌گران کوچک و سازمانی جلوتر هستن. نقاط سفارشات خرید و فروش معامله‌گران کوچک و خرد رو میدونن. پس ما به عنوان معامله‌گران کوچک و خرد همیشه یک قدم از معامله‌گران بزرگ و سازمانی عقب هستیم. چه کار کنیم که در مسیر و رد پای معامله‌گران بزرگ قرار بگیریم؟ باید دیدگاه معامله‌گران بزرگ و سازمانی باشه. در پرایس اکشن عرضه و تقاضا از دیدگاه معامله‌گران بزرگ و سازمانی به نمودار نگاه میشه. یعنی ما وقتی با سبک پرایس اکشن عرضه و تقاضا تحلیل داریم و معامله‌گری داریم، در واقع با تفکر و دیدگاه معامله‌گران بزرگ و سازمانی داریم معامله انجام میدیم و این باعث میشه که درصد موفقیت معاملات ما افزایش پیدا کنه، چون داریم از نگاه و دیدگاه معامله‌گران بزرگ و سازمانی تحلیل انجام میدیم، معامله‌گری انجام میدیم، در مسیر و رد پای معامله‌گران بزرگ قرار گرفتیم. معامله‌گران بزرگ و سازمانی به خاطر اشراف و اطلاعی که از نقاط ورود و خروج معامله‌گران کوچک و خرد دارن، تمایل دارن که مسیر معاملات رو به سمتی پیش ببرن که به نفع خودشون باشه. به خاطر همین علت است که اکثر معامله‌گران کوچک و خرد که با دیدگاه پرایس اکشن کلاسیک معامله‌گری انجام میدن ضررده هستند، به خاطر اینکه همیشه یک قدم از معامله‌گران بزرگ و سازمانی که با دیدگاه پرایس اکشن عرضه و تقاضا معامله‌گری رو انجام میدن عقب‌تر هستن. خب وقتی که ما میایم با دیدگاه معامله‌گران بزرگ، یعنی با پرایس اکشن عرضه و تقاضا تحلیل و معامله‌گری رو انجام میدیم، در واقع درصد موفقیت معاملات رو بالاتر میبریم. وقتی در مسیر و رد پای معامله‌گران بزرگ قرار میگیریم، باعث میشه که موفقیت و وین ریت معاملات ما افزایش پیدا کنه. معامله‌گران بزرگ و سازمانی در نقاط و سطوح معتبر که همون سطوح عرضه و تقاضا هستن، سفارشات خرید و فروش خودشونو ثبت میکنن. وقتی ما این نقاط و سطوح معتبر رو درست تشخیص میدیم، در واقع در مسیر حرکت و تفکر معامله‌گران بزرگ و سازمانی قرار گرفتیم و این باعث میشه درصد موفقیت معاملات ما افزایش پیدا کنه. در این دوره که آموزش سبک سطوح معتبر ایچیموکو هستش، با منطق پرایس اکشن عرضه و تقاضا به نمودار و چارت توجه شده. دغدغه این سالهای شخص بنده این بود که بتونم سبکی ابداع کنم که در عین حال که معامله‌گری رو ساده کنه، باعث افزایش دقت معامله‌گری بشه. سبک ایچیموکو جدا از پرایس اکشن نیستش. ذات و هسته ایچیموکو از پرایس اکشن هستش. در واقع ایچیموکو ابزار و توانایی هستش که
باعث میشه معاملات ما ساده تر و البته دقیق تر بشه. در سبک سطوح معتبر ایچیموکو سعی شده که تا حد ممکن معامله‌گری برای همه ساده و البته دقیق تر بشه، دقت معاملات افزایش پیدا کنه. سعی شده اون سختی ها و مشکلاتی که در پرایس اکشن عرضه تقاضا هست کمتر بشه. با ترکیب این دو سبک، پرایس اکشن و ایچیموکو، معاملات ساده سازی شده و در کنار ساده سازی باعث افزایش دقت معاملات شده. امیدوارم که در این دوره که با هم همراه هستیم بتونید با این سبک ارتباط بگیرید و یادگیری این سبک باعث افزایش موفقیت معاملات شما بشه. در جلسه بعدی که جلسه دوم خواهد بود با ساختار مارکت در پرایس اکشن آشنا خواهیم شد. امیدوارم این جلسه که مقدمه ای از آشنایی با مفاهیم اولیه مارکت های مالی بود برای شما مفید واقع شده باشه. تا جلسه دوم موفق و پایدار باشید.